أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جزئیات بیشتر جنگ مؤته بدین گونه بیان شده است. حضرت عوف بن مالک اشجعی نقل می کنند که من همراه گروهی بودم که با حضرت زید بن حارثه بیرون رفته بودند. مردی از اهل یمن به من ملحق شد که فقط یک شمشیر داشت. یکی از مسلمانان شتری را ذبح کرد. آن مرد یمنی مقداری از پوست شتر را خواست و به وی داد. سپس وی آن را به شکل سپر درآورد. سپس میگوید ما به راه افتادیم و با سپاه روم روبرو شدیم. در میان آنها مردی بود که بر اسبی خرمایی رنگ سوار بود و زین و سلاحی طلایی داشت. او شروع به مبارزه طلبی مسلمانان کرد. آن مرد یمنی از پشت صخری به سوی او آمد و پاهای اسب رومی را قطع کرد. جنگ در گرفت و رومی به زمین افتاد. مرد یمنی شمشیر را برداشت و بر او سوار شد و او را کشت. یعنی این مسلمان او را کشت و اسب و سلاحش را گرفت. هنگامی که خداوند متعال پیروزی را نصیب مسلمانان کرد، حضرت خالد بن ولید به سوی او پیامی فرستاد، یعنی با آن شخصی که رومی را کشته بود پیام فرستاد و برخی از وسایل از او گرفت. یعنی به او گفت که وسایل را جمع کن. حضرت عوف میگویند نزد حضرت خالد رفتم و گفتم آیا می دانید خداوند متعال درباره غنایم چه حکمی داده است؟ خالد بن ولید تازه مسلمان شده بودند، بنابراین حضرت عوف گمان کردند که شاید او نداند خداوند متعال چه حکمی داده است که این غنایم متعلق به قاتل است، یعنی کسی که دشمن را کشته است. آن وسایل و غنیمت دشمن نزد اوست. خالد بن ولید گفت بله میدانم، اما من آن را بیشتر از حقش تصور کرده بودم. آنچه او گرفته بیش از آن بود که باید به او میرسید. وی میگوید من به ایشان گفتم که این وسایل را به آن شخص برگردانید، وگرنه این موضوع را به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم گزارش خواهم داد. حضرت خالد از بازگرداندن وسایل خودداری کرد. حضرت عوف گفتند سپس به خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رفتم. ماجرای آن شخص و رفتار حضرت خالد را عرض کردم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از حضرت خالد پرسیدند تو چه کردی؟ او عرض کرد من آن مال را زیادی برایش تصور کردم، پس بخشی از آن را پس گرفتم. ایشان فرمودند آنچه از او گرفته‌ای به او بازگردان. حضرت عوف میگویند من گفتم خالد حالا از او بگیر، یعنی اکنون چگونه میخواهی اموالش را نگه داری؟ برگردان. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حکم دادند آیا به تو نگفته بودم که اموالش را برگردان؟ به هر حال
وقتی حضرت عوف این را به خالد میگفتند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند چه شده است؟ او میگوید من دوباره همه ماجرا را تعریف کردم. پیش از این مسئله را کامل نگفته بودم، اما اکنون گفتم که من به ایشان گفته بودم که اموال آن مرد را برگرداند، اما او این کار را نکرد. بر این اساس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم خشمگین شدند. ایشان فرمودند خالد همه وسایل را به او برنگردان. ایشان پیشتر فرموده بودند که آن را برگردان، اما اکنون فرمودند که برنگردان. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای تربیت فرمودند آیا می‌خواهید امرای مرا در حالی بگذارید که بخش پاکیزه مسئله برای شما باشد و ناپاکی یا آن برای آنها، که وقتی شخصی امیر شد شما بگویید حکم شما درست است و آنچه پاکیزگی و تمیزی آن است نزد شما بیاید و اگر جنبه بدی دارد به امرا برسد. این کاملا اشتباه است، حال که شما به من گفتید من حکم اول را پس میگیرم و آنچه خالد انجام داده درست است. اینجا حفظ وقار امیر لازم بود. پس ایشان فرمودند این گونه شما به امیر طعنه میزنید که پیشتر کار اشتباهی انجام داده است. به همین دلیل ایشان حکم اول را پس گرفتند. از حضرت جابر روایت است که در غزوه مؤته برخی از مسلمانان شهید شدند. مسلمانان بخشی از اموال مشرکین را به عنوان غنیمت به دست آوردند. در میان این وسایل یک انگشتر هم بود. شخصی آن را به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تقدیم کرد. من به او گفتم که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آن انگشتر را به من بخشیدند. حضرت خزیمه ابن ثابت نقل می‌کنند که من در جنگ مؤته شرکت کردم. یکی از رومیان مرا به مبارزه دعوت کرد و من کارش را تمام کردم. او کلاه خودی پوشیده بود که در آن یاقوت‌هایی نصب شده بود. من خواهان آن یاقوت‌ها بودم. من آنها را برداشتم. وقتی به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدم یاقوت‌ها را به ایشان تقدیم کردم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آنها را به من بخشیدند. او میگوید که در زمان حضرت عثمان رضی الله عنه آنها را به 1000 دینار فروختم و با آن یک نخلستان خریدم. علامه ابن کثیر می‌نویسند که از این روایات معلوم می‌شود که مسلمانان غنایم نیز به دست آورده بودند. نه تنها شکست نخورده بودند بلکه غنیمت هم گرفته بودند و مسئله شکست اصلاً مطرح نبود. این تنها یک تاکتیک نظامی بود که آنها به کار گرفتند و بر اساس آن عقب نشینی کردند. به هر حال میگویند که آنها اسران آن انبار را گرفتند و امیرانشان را کشتند. حضرت خالد بن ولید نقل میکنند در روز مؤته 9 شمشیر در دستم شکست و فقط یک شمشیر پهن یمنی در دستم باقی ماند. علامه محمد بن یوسف میگویند که از این روایت معلوم میشود که مسلمانان مشرکین را به خوبی کشتند وگرنه از دست مشرکین نجات نمیافتند. تعداد مسلمانان 3000 نفر بود، در حالی که تعداد مشرکین بیش از 200,000 نفر بود. این به تنهایی دلیل ثابتی بر برتری مسلمانان است. والله اعلم. ابن اسحاق روایت کرده است که حضرت کتبه ابن قتاده امیر جناح راست مسلمانان بودند. ایشان به مالک ابن رافله حمله کردند که امیر بدویان مسیحی بود و او را کشتند. حضرت کتبه با افتخار در اشعار عربی می گفتند من چنان نیزه‌ای به پسر رافله زدم که تا عمق بدنش فرو رفت و سپس آن نیزه شکست. وقتی ضربه کاری بر گردنش زدم خم شد مانند شاخه درخت اسلم که درختی خاردار است. ما زنان پسر عموهایش را راندیم همون گونه که حیوانات را میرانند. حضرت اسما بنت عمیس نقل می کنند روزی که حضرت جعفر و همراهانش شهید شدند
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خانه ما تشریف آوردند. ایشان فرمودند پسران جعفر را نزد من بیاورید. من آنها را خدمت ایشان بردم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم آنها را به خود نزدیک کردند و از چشمان ایشان اشک جاری شد. من عرض کردم ای رسول خدا، پدر و مادرم فدای شما، چرا گریه میکنید؟ آیا درباره حضرت جعفر و همراهانش خبری به شما رسیده است؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بله، امروز تاج شهادت بر سرهایشان قرار گرفته است. او میگوید من بلند شدم و شروع به گریه کردم. زنان نزد من جمع شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد خانواده خود تشریف بردند. ایشان فرمودند از خانواده جعفر غافل نشوید، برای آنها غذایی تهیه کنید. امروز وفات همسرشان آنها را مشغول کرده است. یعنی به مردم توصیه کردند که امروز برای خانه آنها غذا بفرستند. حضرت انس روایت میکنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر منبر خود تشریف فرما شدند و خبر شهادت حضرت زید، حضرت جعفر و ابن رواحه را دادند. آنها همان روز شهید شده بودند. در حالی که ظاهرا خبر شهادتشان هنوز نرسیده بود، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند حضرت زید پرچم اسلام را برداشتند و شهید شدند. سپس حضرت جعفر پرچم اسلام را برداشتند و ایشان نیز شهید شدند. سپس حضرت عبدالله پرچم اسلام را به دست گرفتند و ایشان نیز شهید شدند. از چشمان آن حضرت اشک جاری بود تا اینکه پرچم اسلام را یکی از شمشیرهای خداوند متعال به دست گرفت. خداوند متعال به دست او مسلمانان را پیروزی عطا کرد. در روایتی آمده است که حضرت یال ابن امیه با خبر اهل موته به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اگر تمایل داری تو به من بگو و اگر تمایل داری من درباره آنها به تو خبر میدهم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خداوند متعال به من خبر داده است که آیا میخواهی اول تو بگویی یا من به تو بگویم چه اتفاقی افتاده است؟ او عرض کرد ای رسول الله، شما به من بگویید. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم همه ماجرا را برای او گفتند. او عرض کرد قسم به ذاتی که شما را با حق فرستاده است، شما صلی الله علیه و آله و سلم حتی یک کلمه از این وقایع را فروگذار نکردید. ایشان فرمودند خداوند زمین را برای من بالا آورد تا جایی که من میدان نبرد آنها را دیدم. من آنها را در خواب دیدم که در بسترهایی از طلا بودند. من بستر حضرت عبدالله ابن رواحه را دیدم که کمی کج بود. پرسیدم دلیلش چیست؟ به من گفته شد که این دو نفر مستقیم رفتند، اما عبدالله کمی تردید کرد و سپس جلو رفت. به تردید او در خطبه قبل اشاره شده است. خود او گفته بود که ابتدا فکر کردم که نجنگم. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند جعفر و زید و ابن رواحه را در برابر من آوردند. آنها در خیمه‌ای از مروارید بودند. من حضرت زید و حضرت ابن رواحه را دیدم که در گردنهایشان خمیدگی بود، اما حضرت جعفر مستقیم بود و در او خمیدگی نبود. به من گفته شد که وقتی مرگ بر این دو نفر سایه افکند آنها از آن اعراض کردند، گویی از آن روی گردانی کردند، اما حضرت جعفر چنین نکرد. خداوند متعال به جای بازوها دو بال به ایشان عطا کرد که با آنها هر جا که می‌خواهند در بهشت می‌روند. در روایتی آمده است که حضرت عبدالله ابن عمر هنگامی که به عبدالله پسر حضرت جعفر سلام می‌کردند می‌گفتند السلام علیک یا ذوالجناحین، یعنی سلام بر تو ای پسر صاحب دو بال. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه ضمن توضیح برخی مسائل جزئیات این واقعه را عنوان می‌فرمایند. مسائل پیچیده‌ای هستند که برخی افراد آنها را می‌فهمند و برخی نمی‌فهمند. لازم است که افراد آگاه این مسائل را برای دیگران توضیح دهند
خواه به این دلیل که آنها خود تأمل نمی کنند لذا نمی فهمند، یا به این دلیل که قلب آنها به خاطر گناهی آماده جذب فضل خداوند متعال نیست. این مضامین دشوار معمولاً دو نوع هستند. یکی مضامین علمی که بر فلسفه های عمیق مبتنی هستند، مانند توحید، که هر کس میتواند این حد آن را بفهمد که خدا یکیست. اما فراتر از آن، این ظرافت های عرفانی که چگونه توحید خداوند متعال بر هر عمل انسان تأثیر میگذارد، برای این نیاز به یک عارف است و برای توضیح این مسائل به دیگران یک عالم لازم است. هر کسی نمیتواند این ظرافت ها را درک کند، اما حتما این حد را میفهمد که قرآن کریم معتقد به خدای دیگری نیست. خداوند متعال در قرآن کریم میفرماید که خدا یکیست. دوم، این پیچیدگی ها در مورد مطالبی است که علمی نیستند، اما در زبانی بیان شدند که به آن تشبیه یا استعاره میگویند. مسائل علمی نیستند، برخی عبارات مهم اصطلاحات هستند که مردم نمیتوانند آنها را بفهمند و اگر بیان شوند برخی معنای عکس آن را برداشت میکنند. ایشان بیان میکنند که عوام الناس به دلیل دانستن این زبان معانی برای آن در نظر میگیرند که بر واقعیات مبتنی نیست. به عنوان مثال ایشان مثالی دادند در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم واقعی رخ داد که وقتی ایشان حضرت زید بن حارثه را به عنوان فرمانده لشکر به جنگ شام فرستادند و فرمودند که اگر زید کشته شوند جعفر بن ابی طالب فرماندهی را به عهده خواهد گرفت و اگر جعفر کشته شود عبدالله فرماندهی را به عهده خواهند گرفت، همونطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرموده بودند همان اتفاق افتاد. حضرت زید، حضرت جعفر و حضرت عبدالله هر سه شهید شدند و حضرت خالد بن ولید لشکر را تحت فرماندهی خود گرفتند و آن را با سلامت بازگرداندند. هنگامی که این خبر به مدینه رسید، زنانی که شوهرانشان کشته شده بودند یا والدینی که فرزندانشان در این جنگ به شهادت رسیده بودند، تا حدی که شریعت اجازه می‌دهد شروع به گریه کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صرفاً برای ابراز تأسف، نه برای اینکه زنان جمع شوند و به شروع به گریه کنند، فرمودند بر جعفر که کسی گریه کننده ای نیست. ایشان خویشاوند بودند و ابراز تأسف کردند. حضرت مصلح موعود میگویند به نظر من منظور پیامبر از این عبارات هرگز این نبود که کسی برای جعفر گریه کند، بلکه منظور من این بود که برادر ما نیز در این جنگ کشته شده است و وقتی ما گریه نمی کنیم شما نیز باید صبر کنید. ایشان میخواستند این را توضیح دهند زیرا خویشاوندان حضرت جعفر یا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند یا حضرت علی و با توجه به مقام و مرتبه‌ای که آنها داشتند نمیتوانستند فریاد بزنند. نه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میتوانستند فریاد بزنند و نه حضرت علی. آنها درک و فهم درستی داشتند. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم احتمالاً برای بیان این نکته که برادر من جعفر نیز کشته شده اما من گریه نمی کنم فرمودند بر جعفر که کسی گریه کننده ای نیست. وقتی انصار این را شنیدند، از آنجا که آنها شوق زیادی برای اجرای هر دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داشتند، به خانه‌های خود رفتند و به زنان خود گفتند گریه و زاری را اینجا رها کنید و به خانه جعفر بروید و گریه کنید. وقتی همه زنان در خانه حضرت جعفر جمع شدند و همه هیاهوی به راه انداختند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وقتی این صدا را شنیدند فرمودند چه شده است؟ انصار عرض کردند یا رسول الله، شما فرموده بودید که بر جعفر کسی گریه کننده ای نیست، بنابراین ما زنان خود را به خانه جعفر فرستادیم و آنها گریه میکنند. ایشان فرمودند این منظور من نبود، بروید آنها را منع کنید. منظور من این بود که ما گریه نمی کنیم، شما نیز صبر کنید. پس یک نفر رفت و آنها را منع کرد. آنها گفتند تو کیستی که ما را منع میکنی؟ آنها به آن شخص گفتند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم امروز با تأسف فرمودند که بر جعفر گریه کننده ای نیست.
و تو ما را منع میکنی. او با شنیدن این پاسخ دوباره به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد، زیرا برخی افراد اشتیاق زیادی برای رساندن حتی کوچکترین حرف دیگران دارند. حضرت مصلح موعود می‌فرمایند وقتی زنان این را گفتند، او فوراً به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد که آنها حرف مرا قبول نمی‌کنند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بر سرهایشان خاک بریزید. این یک اصطلاح است. منظور این بود که رهایشان کنید و چیزی به آنها نگویید. خودشان پس از گریه و زاری آرام خواهند شد. اما خدا او را رحمت کند، او در چادرش خاک ریخت و شروع به ریختن آن بر سر زنان کرد. آنها به او گفتند دیوانه، چه میکنی؟ او گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که خاک بریزید، بنابراین من حتما خواهم ریخت. حال این زبان تمثیلی بود که او به طور عملی شروع به اجرای آن کرد. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها از این موضوع مطلع شدند و او را توبیخ کردند و فرمودند تو اصلا متوجه نشدی. منظور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این نبود که آنها را رها کن و بگذار بروند، خودشان ساکت خواهند شد. منظور این نبود که تو شروع به ریختن خاک کنی. این یک کلام استعاری پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بود، اما او در واقع شروع به ریختن خاک کرد. پس گاهی مردم سعی نمی کنند استعاره را بفهمند. حال اینجا ببینید یک مرد نفهمید چون آنقدر عقل نداشت، اما حضرت عایشه به او توضیح دادند گاهی معنای لفظی را طوری برداشت می کنند که خلاف واقعیت است و به این ترتیب سخن کاملا معکوس می شود. از این واقعه عشق صحابه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز آشکار می شود. حضرت مصلح موعود رضی الله تعالی عنه با بیان این واقعه در جای دیگری چنین بیان کردند وقتی صحابه زنان خود را برای گریه به خانه حضرت جعفر فرستادند، این واقعه نشان دهنده محبتی است که در قلب‌های صحابه نسبت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وجود داشت. این به آنها فرصت نداد که به گفته ایشان فکر کنند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چه می‌خواهند، بلکه فوراً به زنان گفتند غم خود را فراموش کنید و در غم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شریک شوید. از این می توانید بفهمید که در قلب‌های آنها چه میزان عشق به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وجود داشت که با شنیدن این جمله که از خانه جعفر صدای گریه‌ای نمی‌آید فکر کردند با گریه بر مرگ خویشاوندان خود اشتباه کردند. غم واقعی همان است که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیده است. حضرت مصلح موعود رضی الله تعالی عنه می‌فرمایند ظاهراً این یک واقعه کوچک است، اما برای بیان احساسات واقعی بهتر از این به ندرت می‌توان یافت. اینها کسانی بودند که خدمتشان در برابر محمد صلی الله علیه و آله و سلم بود که قربانی‌هایشان هر لحظه و هر آن در برابر چشمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و این افراد چنان محبتی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داشتند که نظیر آن در هیچ نسبت دنیوی نمیتوان یافت. پس اگر از دیدگاه دنیا نگاه کنیم، اگر از نظر احساسات نگاه کنیم، محمد صلی الله علیه و آله و سلم باید بیشتر مراقب افکار این افکار می بودند و محبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ما کمتر می بود. یعنی ما که زاده زمانهای بعد از آن زمان هستیم، محبت ایشان به ما باید بسیار کمتر از آنها می بود. آنها همیشه ابراز محبت می کردند و در حضور ایشان بودند، اما حضرت مصلح موعود می فرمایند که غیرت نامحدود محمد صلی الله علیه و آله و سلم تا جایی که محبت انسانی می تواند نامحدود باشد این را نپسندید که ایشان اجازه دهند همت‌های شما پست شود. یعنی افرادی که در این زمان هستند، ایشان اجازه ندادند همت‌های آنها پست شود. آن حضرت اجازه ندادند همت‌های شما پست شود، یعنی نگذاشتند ما مردم این زمان همت‌های ما نیز پست شود، بلکه محبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این را نیز نپسندیدند که همت امت میانی پست شود. چنانکه در یک مجلس ایشان از افرادی که بعداً میآیند با این کلمات یاد کردند: برادران من که بعد از من میآیند چنین خواهند بود. صحابه با شنیدن این
قبطه خوردند و عرض کردند آنها برادر شدند و ما نشدیم. ما با شما هستیم و شما ما را برادر نخواندید و آنهایی را که بعداً میآیند برادر خود میخوانید. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شما صحابی من هستید و آنها برادران من هستند. آیا این نعمت کمی است که شما مرا میبینید و با من هستید و خدمات دینی انجام میدهید؟ این نعمت بزرگی است که نصیب شما شده است. و آن افرادی که مرا نخواهند دید و آن افرادی که بعد از من خواهند آمد، بگذار من درباره آنها نیز سخنی بگویم. بگذارید من کلماتی برای آنها نیز استفاده کنم تا آنها هم تسلی یابند و روحیه آنها نیز بالا رود. به این ترتیب پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم روحیه آیندگان را بالا بردند. پس ببینید که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چقدر روحیه شما را بالا بردند که ایشان فرمودند نمیدانم بخش اول امت من بهتر است یا بخش آخر آن. درباره شهدای مؤته روایت بیشتری هم هست. علامه ابن کثیر در کتاب البدایه و النهایه پس از ذکر شهدای مؤته نوشته است که تعداد این شهدا 12 نفر بود. در برخی روایات تعداد شهدا بیشتر هم ذکر شده است. اما به هر حال این معجزه بزرگی است که دو لشکر روبروی هم قرار گیرند. یکی در راه خدا می جنگد و تعداد آن 3000 نفر است، در حالی که تعداد لشکر دیگر 200,000 نفر است که مخالف است. 100,000 نفر رومی و 100,000 نفر مسیحی، آنها با یکدیگر روبرو می شوند. با این حال فقط 12 نفر از مسلمانان شهید شدند یا تعداد بسیار کمی شهید شدند و تعداد زیادی از مشرکین به جهنم واصل شدند. حضرت خالد به تنهایی میگویند در آن روز 9 شمشیر در دستان من شکست و فقط 1 شمشیر یمنی بود که در دستانم دوام آورد. با همه این شمشیرها چقدر زیاد از مشرکین به جهنم واصل شدند. درباره بازگشت مسلمانان به مدینه و استقبال پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نوشته شده است که مسلمانان در راه بازگشت از کنار آبادی گذشتند که قلعه‌ای داشت. در راه رفتن اهالی آنجا یک مسلمان را شهید کرده بودند. مسلمانان آن را محاصره کردند تا آن را فتح کردند. حضرت خالد سران آنها را کشتند. وقتی مسلمانان از مؤته بازگشتند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه به استقبال آنها آمدند. وقتی آنها بازگشتند، برخی افراد بسیار خشمگین بودند که چرا آنها شهید نشده و بازگشتند، این که پیروزی نبوده است. و برخی افراد شروع به پاشیدن خاک بر لشکر کردند و گفتند ای فراریان از راه خدا، شما از راه خدا گریخته اید. به آنها طعنه زدند. برای این اساس پیامبر صلی الله علیه و آله وسلم فرمودند اینها فراری نیستند بلکه کرار هستند، یعنی کسانی که برای حمله باز میگردند. حضرت عبدالله ابن عمر نقل میکنند که وقتی مسلمانان از مؤته بازگشتند، من نیز بازگشتم. در روایت دیگری آمده است که ما شرمنده بودیم که راه فرار را انتخاب کردیم. تصور ما این بود که ما آنجا را ترک کردیم، در حالی که دشمن خود از آنجا عقب نشینی کرده بود و آنها دشمن را تعقیب نکردند، بلکه آنها فرصت را غنیمت شمردند و بازگشتند و این یک تاکتیک نظامی خوب بود. اما برخی افراد آن را فرار نیز میپنداشتند. او میگوید ما شرمنده بودیم که راه فرار را انتخاب کردیم. میگوید ما گفتیم اگر به مدینه برویم ما را خواهند کشت. ما شبانه وارد مدینه شدیم و مخفی شدیم. برخی آنقدر شرمنده بودند که شبانه وارد شدند و مخفی شدند. اما میگوید ما گفتیم ای کاش به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میرفتیم و در خدمت ایشان عذرخواهی میکردیم. اگر توبه پذیرفته میشد بهتر بود و اگر نمیرفتیم، یعنی دوباره آماده جنگ میشدیم یا از آنجا میرفتیم. ما قبل از نماز فجر به خدمت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم رفتیم. ایشان پرسیدند کیست؟ ما پاسخ دادیم فراریان. آنقدر شرمنده بودند که خود گفتند ما کسانی هستیم که از آنجا فرار کردیم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خیر، شما کسانی هستید که برای حمله باز میگردید. من از گروه شما هستم. یا فرمودند من از گروه هر مسلمانی هستم. بر این اساس ما دستانشان را بوسیدیم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با آنها با مهربانی رفتار کردند. سریه حضرت عمرو بن عاص. سپس ذکر یک سریه است و این سریه حضرت عمرو بن عاص نامیده می شود.
این سریه در جمادی الثانی سال 8 هجری رخ داد. همچنین گفته می شود که این سریه در سال 7 هجری رخ داد. بجز ابن اسحاق همه بر این اتفاق دارند که این سریه پس از غزوه مؤته رخ داد و غزوه مؤته در جمادی اول سال 8 هجری رخ داد. دلیل این سریه این بود که به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خبر رسید که گروهی از بنی قزاعه برای حمله به اطراف مدینه جمع می شوند. بنی قزاعه قبیله از قزاعیان بود که در فاصله 10 روز از مدینه پس از وادی القرا ساکن بودند. درباره این موضوع بیشتر بیان شده است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای سرکوب آنها حضرت عمرو بن عاص را اعزام کردند. حضرت عمرو بن عاص پسر یکی از سران مکه عاص بن وائل بودند. ایشان در سال 7 هجری یا طبق روایت دیگر در سال 8 هجری اسلام آوردند. حضرت عمرو میگویند رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به من پیام فرستادند که لباس و سلاح خود را بردارم و فرمودند ای عمرو میخواهم تو را به عنوان امیر لشکری بفرستم. خداوند به تو غنیمت خواهد داد و تو را حفظ خواهد کرد. حضرت عمرو عرض کردند من برای مال اسلام نیاوردم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند مال حلال برای انسان نیکوکار چه خوب است. تو برای آن اسلام نیاوردی، اما اگر خداوند متعال بدهد بسیار خوب است. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم لشکری متشکل از 300 نفر از مهاجرین و انصار تحت فرمانده حضرت عمرو آماده کردند که در میان آنها 30 سوارکار بودند. ایشان پرچمی سفید برای حضرت عمرو بستند و همراه آن پرچم سیاه نیز دادند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عمرو توصیه کردند که اگر در راه کسی از بنی بلیع عذری یا بلقین به آنها برخورد کند سعی کنند آنها را با خود همراهی کنند. حضرت عمرو در جنگ مهارت خاصی داشتند و با فنون جنگی نیز آشنا بودند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به خاطر مهارت جنگیشان ایشان را به عنوان امیر منصوب کردند. یکی از دلایل فرستادن حضرت عمرو در این سریه این بود که چون مادر بزرگشان از قبیله بلیع بودند بنابراین ایشان می توانستند وسیله خوبی برای برقراری روابط خوب با بنی بلیع باشند. لشکر اسلام حرکت کرد. آنها شب سفر می کردند و روز پنهان می شدند تا به نزدیکی چشمه‌ای به نام سلاسل در منطقه قبیله جذام رسیدند. به مناسبت این چشمه این سریه را سریه ذات السلاسل نیز می گویند. ذکر درخواست نیروهای کمکی بیشتر از مدینه نیز آمده است که پس از رسیدن به نزدیکی چشمه مسلمانان متوجه شدند که لشکر دشمن بسیار بزرگ است. حضرت عمرو برای درخواست کمک بیشتر حضرت رافع ابن مکیث را بر سوی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرستادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرچمی برای حضرت ابو عبید بن جراح آماده کردند و لشکری متشکل از 200 نفر از مهاجرین و انصار را همراه ایشان اعزام کردند. حضرت ابوبکر و حضرت عمر نیز در میان آنها بودند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هنگام اعزام حضرت ابو عبیده به آنها توصیه کردند که پس از رسیدن به حضرت عمرو ملحق شوند و یک لشکر واحد تشکیل دهند و با یکدیگر اختلاف نکنند. هدف این بود که هر دو متفق عمل کنند و بین آنها اختلاف نباشد و حضرت عمرو فرمانده باشد. در جزئیات این ماجرا آمده است که در یک موقعیت مسلمانان برای روشن کردن آتش هیزم جمع کردند تا بتوانند برای محافظت از سرما خود را گرم کنند، اما حضرت عمرو آنها را منع کرد. در روایت آمده است که وقتی حضرت عمرو از روشن کردن آتش منع کردند حضرت عمر رضی الله عنه خشمگین شدند و خواستند نزد ایشان بروند، اما حضرت ابوبکر آنها را باز داشتند و گفتند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به خاطر مهارت جنگیشان ایشان را امیر قرار دادند. هنگامی که حضرت عمرو بازگشتند به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفتند که من روشن کردن آتش را به دلیل مناسب ندانستم که دشمن با دیدن تعداد کم ما نیروهای کمکی بیشتری نخواهد و به ما حمله نکند. به این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از ایشان تمجید کردند.
بر حال در جزئیات آمده است که مسلمانان از آنجا حرکت کردند تا به منطقه دشمن رسیدند و آن را در هم کوبیدند و بر آن غالب شدند. وقتی مسلمانان به جایی رسیدند که به آنها خبر تجمع دشمن رسیده بود، دشمن با شنیدن خبر مسلمانان فرار کردند و پراکنده شدند. مسلمانان آنها را تعقیب کردند و با گروه کوچکی از دشمن روبرو شدند که به آنها حمله کردند و شکستشان دادند و بقیه هم فرار کردند. مسلمانان چند روز آنجا ماندند و هر جا از گروهی از دشمن میشنیدند سوارکارانی برای مقابله با آنها میفرستادند که با آنها مقابله میکردند و با بز و شتر باز میگشتند. مسلمانان برای بازگشت به مدینه حرکت کردند. حضرت عوف ابن مالک اشجعی را پیشاپیش به نزد پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرستادند تا ایشان را از بازگشت سالم و احوال جنگ آگاه کنند. سپس سری دیگر سری حضرت ابو عبید ابن جراح است. این سری در رجب سال 8 هجری رخ داد. حضرت میرزا بشیر احمد در پایان کتاب خود عناوین پیشنهادی را ذکر کردند و طبق آن سری حضرت ابو عبیده در رجب سال 8 هجری مطابق با نوامبر 629 میلادی رخ داد. این سری نامهای دیگری نیز دارد. این سری را سری سیف البحر و سری خبط نیز میگویند. سیف البحر به معنای ساحل دریاست. در این سری چون صحابه در ساحل دریای سرخ اقامت کردند، آن را سری سیف البحر میگویند. آن را سری خبط یعنی لشکر برگخوار به این دلیل میگویند که در طول این سریه صحابه مجبور شدند برگ درختان را بخورند. چنین زمانی هم فرا رسید. امیر این سریه حضرت ابو عبید بن جراح بودند. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ایشان را با لشکری متشکل از 300 نفر از صحابه، مهاجر و انصار به سوی یکی از شاخه‌های بنی جهینه فرستادند. حضرت عمر نیز در این لشکر حضور داشتند. بنی جهینه در منطقه قبلیه ساکن بودند. قبلیه مکانی در فاصله 5 شب راه از مدینه نزدیک ساحل دریاست. هدف این سری چنین بیان شده است که کاروان تجاری قریش مکه که با غلات از شام به سوی مکه در امتداد ساحل دریا در حرکت بودند، از سوی این قبایل جهینه در معرض خطر حمله بودند. این زمان صلح حدیبیه بود و چون جهینه هم پیمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند، ایشان با دور اندیشی یک گروه محافظ به عنوان احتیاط به سوی آنها فرستادند تا به کاروان قریش از شام تعرض نشود و قریش بهانه‌ای برای نقض صلح و پیمان پیدا نکنند. برای محافظت از کاروان قریش فرستاده بودند تا مبادا قبیله‌ای که در آنجا ساکن بود در راه به آنها حمله کند، زیرا صلح حدیبیه انجام شده بود و محافظت از آنها نیز واجب بود و باید به عهد جدید پایبند می‌ماندند. بنابراین ایشان از اینجا نیروی نظامی گروه 300 نفره فرستادند تا از آنها محافظت کنند و آنها بتوانند به راحتی از آنجا عبور کنند. این نشان می‌دهد که این اصحاب برای جنگ با کسی نرفته بودند. بنابراین در اقامت بیش از 15 روز ذکری از هیچ جنگی نیست. درباره این سریه و اتمام آذوقه راه جزئیاتی بدین گونه بیان شده است که حضرت جابر درباره این سریه نقل می‌کنند: رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ما را فرستادند. ما 300 سوار بودیم و امیر ما حضرت ابو عبید بن جراح بودند. ما حرکت کردیم و هنوز بخشی از راه را طی نکرده بودیم که آذوقه راه تمام شد. حضرت ابو عبیده دستور دادند که همه توشه ها جمع شود. هر چی خوراکی دارید بیاورید. پس آنها را جمع کردند و جمعاً 2 کیسه خرما شد. حضرت ابو عبیده هر روز مقدار کمی به ما برای خوردن می‌دادند تا آن هم تمام شد. سپس به هر یک از ما 1 خرما می‌رسید. راوی میگوید از حضرت جابر پرسیدم که خرما چگونه گرسنگی شما را برطرف می‌کرد؟ ایشان گفتند وقتی آن هم نماند ما کمبود 1 خرما را هم احساس کردیم. وقتی هیچ چیز باقی نمانده بود، آن 1 خرما نیز برای ما غنیمت به نظر می‌رسید.
طبق روایتی حضرت جابر گفتند که ما تمام روز فقط همان یک خرما را می‌مکیدیم و سپس آب می‌نوشیدیم و این تا شب برای ما کافی بود. حضرت جابر نقل می‌کنند ما برای محافظت از کاروان تجاری قریش به نگهبانی نشستیم. ما نیم ماه در ساحل دریا ماندیم و گرسنگی شدیدی به ما دست داد تا جایی که برگ‌ها را نیز خوردیم. به همین دلیل این لشکر جیش الخبت یعنی لشکر برگخوار نیز نامیده شد. آنها میگویند به خاطر این خوراک ما بسیار ضعیف شده بودیم و لبها و اطراف دهان ما زخمی شده بود تا جایی که یک نفر گفت اگر در این حالت با دشمن روبرو می شدیم به خاطر مشقتی که ما را فرا گرفته بود نمی توانستیم حتی حرکت کنیم چه برسد به مقابله. در مورد غذا در یک جا ذکر ذبح شترها نیز آمده است. حضرت جابر نقل می کنند در لشکر شخصی بود که برای خوراک مردم 3 روز 3 شتر ذبح کرد. سپس حضرت ابوعبیده او را متوقف کردند. از کتاب سیر معلوم می شود که این شخص حضرت قیس بن سعد بودند. حضرت قیس بن سعد گفتند چه کسی در برابر یک شتر به من خرما می دهد؟ شتر را من همینجا ذبح می کنم اما بهای آن را در مدینه پرداخت خواهم کرد. یعنی با دیدن وضعیت گرسنگی صحابه ایشان گفتند که من شتر می خرم و اینجا ذبح می کنم و برای شما غذا تهیه می کنم. حضرت عمر حضور داشتند. گفتند از این جوان تعجب می کنم که خود مالی ندارد و در مال دیگری تصرف می کند. چگونه در خانه آن را خواهد داد؟ وی که باغی ندارد. حضرت قیس با مردی از جهینه برخورد کردند و به او گفتند شتر به من بفروش. آنها از قبیله‌ای که آنجا بود شتر خریدند و گفتند که بهای آن را در مدینه به صورت خرما به تو میدهم. آن مرد گفت من که نمیدارم تو کیستی. حضرت قیس گفتند من قیس ابن سعد ابن عباده هستم. آن شخص گفت با ذکر نسب خود چقدر مرا آشنا کردی. میان من و سعد سردار یثرب دوستی است. میان ما پیوند رفاقت وجود دارد. حضرت قیس 5 شتر در برابر 5 وسق خرما از او خریدند، یعنی تقریبا حدود 750 کیلوگرم خرما. او گفت شاهد بیاور، باید ضامن هم باشد. بر این اساس چند صحابه مهاجر و انصار شاهد او شدند. حضرت عمر از شاهد شدن خودداری کردند که این ثروت از آن او نیست بلکه از پدرش است که درباره خرما صحبت می‌کند. باغ‌های خرما که متعلق به پدرش است از کجا خواهد داد؟ به هر حال وقتی این لشکر به مدینه بازگشت حضرت سعد از حضرت قیس پرسیدند وقتی صحابه گرسنه بودند چیکار کردی؟ ایشان گفتند من شتر ذبح کردم. حضرت سعد پرسیدند سپس چی کردی؟ حضرت قیس گفتند سپس شتر ذبح کردم. حضرت سعد پرسیدند سپس چی کردی؟ حضرت قیس گفتند سپس شتر ذبح کردم. حضرت سعد پرسیدند سپس چی کردی؟ حضرت قیس گفتند سپس به من اجازه ندادند. حضرت سعد پرسیدند چه کسی مانع شد؟ حضرت قیس گفتند حضرت ابوعبیده. سپس پرسیدند چرا مانع شدند؟ حضرت قیس گفتند ایشان گفتند که من مالی ندارم بلکه متعلق به پدرم است. حضرت سعد گفتند من 4 باغ به تو میدهم. پدرشان از این امر خوشحال شدند. آنها گفتند من 4 باغ به تو میدهم که از کم ارزشترین آنها نیز 50 وسق خرما به تو خواهد رسید. این تعداد زیادی است، چند کیلوگرم است. حضرت سعد نوشتند و حضرت ابوعبیده و دیگران را به آن شاهد گرفتند. مرد بنی جهینه نیز همراه حضرت قیس به مدینه آمده بود. حضرت سعد به او خرما دادند، به او سواری دادند و لباس پوشاندند. و حضرت جابر میگوید وقتی این خبر به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رسید ایشان فرمودند سخاوت در سرشت این خاندان است. حضرت سید زین العابدین ولی الله شاه درباره این واقعه در شرح می نویسند که صبر فوق العاده صحابه کرام در شدت گرسنگی و عدم تعرض به کاروان یا آبادی برای غذا
دلیلی است که غزوه مذکور ارتباطی با هیچ جنگی نداشت و نفوس پاک آنها نیز چیرگی را جایز نمی‌دانستند. یعنی افراد پاک نفس هیچ ظلم و زور را جایز نمی‌دانستند. به هر حال خداوند متعال در این میان ترتیبی برای رفع گرسنگی آنها داد. درباره آن نوشته شده است که حضرت جابر حالات بیشتر این سریه را بیان می‌کنند. ایشان روایت کردند که دریا ماهی بزرگی مانند تپه‌ای که به آن عنبر می‌گویند برای ما از دریا بیرون انداخت. این عنبر ماهی بزرگی است، میتوان آن را نهنگ نامید. علامه اثری میگوید که عنبر ماهی بسیار بزرگی در دریاست که طول آن تا 50 گز میرسد. جابر میگویند ما گوشت آن را نیم ماه و طبق روایت دیگر 18 روز یا 1 ماه خوردیم تا آنجا که ماندیم و تا زمان بازگشت از گوشت آن خوردیم و چربی آن را به بدن میمالیدیم تا جایی که بدنهای ما دوباره مانند قبل جان گرفتند و ضعفی که به خاطر گرسنگی به وجود آمده بود برطرف شد. حضرت جابر میگویند چشمان این ماهی مانند کوزه های بزرگی بود. ما از آن چندین کوزه روغن گرفتیم و تکه های بزرگی از بدن آن بریدیم و مقداری از گوشتان را در بازار نیز فروختیم. در مورد نشستن در چشم این ماهی 2 نوع روایت وجود دارد. حضرت جابر میگویند ما 6 نفر در چشم ماهی نشستیم، در حالی که در روایتی دیگر از نشستن 30 نفر نیز یاد شده است. حضرت ابو عبیده یکی از دندانهای آن و طبق روایتی دیگر 2 دنده آن را گرفتند و آنها را برپا کردند و بلند قدترین فرد حضرت قیس را بر بلندی ترین شتر سوار کردند و هر دو از میان آنها گذشتند و حتی به آن دنده ها نرسیدند. درباره بازگشت به مدینه نوشته شده است. حضرت جابر میگویند هنگامی که به مدینه آمدیم درباره آن ماهی با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صحبت کردیم. ایشان فرمودند روزی که خداوند متعال برای شما مقرر کرده است آن را بخورید و اگر چیزی از آن نزد شماست به ما نیز بدهید. یکی از آنها بخشی از آن را به ایشان داد و ایشان آن را میل فرمودند. این بخش در اینجا به پایان می‌یابد. تلاش من این بود که این موضوع زودتر به پایان برسد تا موضوعات دیگر نیز آغاز شود، اما ذکر شهدا و جنازه ها ادامه داشت، بنابراین هنوز بخشی از آن باقی مانده. در پایان فتح مکه نیز ذکر خواهد شد. به هر حال این موضوع هنوز ادامه دارد، اما امروز می‌خواهم این را نیز بگویم. همانطور که جمعه گذشته نیز گفتم درباره وضعیت جنگی میان پاکستان و هندوستان دعا کنید تا فضای صلح و آرامش میان آنها برقرار شود، زیرا در جنگ‌های امروزی با سلاح‌هایی که استفاده می‌شود شهروندان نیز کشته می‌شوند. در شرایط جدیدی که برای جنگ ایجاد شده است پس باید دعا کرد که هر دو طرف به صلح راضی شوند و از خسارت‌های بزرگ در امان بمانند. در این رابطه باید به یاد داشته باشیم که امروزه در رسانه‌های اجتماعی یا دیگر وسایل اینترنتی هر کس آزادانه اظهار نظر می‌کنند و هر چه می‌خواهد به میل خود می‌گوید که فایده آن کم و ضررش بیشتر است. افراد به شدت ابراز می‌کنند که چه می‌خواهند. احمدی‌ها باید از این کار پرهیز کنند، زیرا ابراز نظرها فایده کمی دارد و ضرر زیادی به همراه دارد. اگر کسی اشتیاق زیادی برای پیام دادن دارد پیام صلح و سلامتی بدهد. حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز در اواخر زندگی خود تألیفی با عنوان پیام صلح نوشتند که در آن همین پیام را دادند، پیامی برای صلح و آرامش. بنابراین هر احمدی باید این را به خاطر داشته باشد و برای آن تلاش کند. خداوند متعال همه را از آسیب دیدن جانهای بیگناه حفظ کند. به نظر میرسد برخی قدرت‌های بزرگ نیز در تلاش هستند به این وضعیت دامن زنند. آنها می‌خواهند هر دو قدرت با یکدیگر بجنگند، ضعیف شوند و تسلیحات آنها نیز فروخته شود. خداوند متعال از شر آنها نیز محافظت فرماید. همچنین برای مردم فلسطین نیز دعا کنید. خداوند متعال برای آنها نیز آسانی فراهم کند تا بتواند با صلح در کشور خود زندگی کنند. اما ظاهراً امکان صلح وجود ندارد، بلکه تلاش برای این است که آنها را به طریقی از آنجا خارج کنند و تمام قدرت‌ها در این امر دخیل هستند. خداوند متعال به کشورهای مسلمان عقل عطا کند
و آنها متحد شوند. اگر آنها متحد شوند بسیاری از مشکلات حل خواهد شد. اگر جنگ جهانی رخ دهد این تصور برخی افراد و کشورها که در امان خواهند بود اشتباه است. این جنگ همه را در بر خواهد گرفت. پس هر کس از این سوء تفاهم پرهیز کنند. خداوند متعال همه را محفوظ بدارد. به هر حال راه حل این مشکل همانطور که همیشه میگویم فقط این است که به سوی خداوند متعال روی آوریم و این تنها راهی است که میتواند آنها را نجات دهد. راه دیگری وجود ندارد. خداوند متعال به همه توفیق این کار را عطا فرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.